9 تن در پیوند به سرقت وسایط نقلیه از مربوطات ناحیه 15 شهر کابل بازداشت شدند. افراد بازداشت شده در چندین مورد سرقت وسایط در نقاط مختلف شهر کابل دست داشتند و نیز در میان بازداشت شدگان افرادی که پس از سرقت این وسایط دست به خرید و فروش آن می‌زدند همچنان دیده می‌شوند. څو کسان سارقین نیولې دي چې موټر سرقت کوله. نو دا د جمعې ورځې رئیس سره موږ یو کس ونیو د زکی او د زبی په نامه کس او یاسر چې دی دغه سپینه کورولا سپینه یو ټوډي کورولا د قلعه نجاره ساحه کې موږ ترې نه واخیستله دی تښتولی او موږ ترې نه ونیولی دی په واسطه باندې موږ دغه ټول د 10 موټره تقریبا چین خوست ته انتقال کړي وو. زکی یاسر او زبی اجی او صفی دی چې دی موټر تختی. حامد خنجری نخستین عضو این گروه 9 نفری است که چندی قبل از سوی منصوبین امنیتی حوزه 15 شهر کابل بازداشت شده بود. با دنبال بازداشت او منصوبین امنیتی حوزه 15 موفق شدند تا همدستانش را نیز از نقاط مختلف شهر کابل و حتی ولایت خوست بازداشت نمایند. نام محمد ولد عبدالحبیب ولادیت محمد عمر خان تخلص خنجری. مثلا من یک موتر میگرفتم، من موتر را به ما تسلیم میکردم، من میبردم به دکتر صاحب در خوست تسلیم میکردم مفروختم بس خلاص. فعلا اینمی یک 3 دانه را خریدیم آوردیم به دکتر صاحب سودا کردیم بس خلاص. نام محمد است، باشنده ولایت خوست. 3 ماه پیش یک موتر دم آورد با رنگ سیلوری با مدل 2005 بود. یک فرونر آوردم در خوست. ما او را پس سودا کردم. در قیمت 4,500 روپیه ما داد. موتر به کمک بود، ما کمک کردم، جور کردم. اما را ما پس سودا کردم. این فرونر سیار یک 20 روز پیش دم آورد. در ولایت خوست گفتن یک موتر دیگه هم برات آوردم. اونم دم آورد در گاراژ استاد بود. با یک 2000 هم چند وقت پیش او را آورد، پیش از فرونر آورد. او در پای خودم بود، من خودم میگشتم دمو. کابل هم می آمدم، جلال‌آباد هم میرفتم، اینجا میگشتم. این گروه چندی قبل به دنبال سرقت یک اراده واسطه نقلیه نوع فرونر از شهر کابل راننده آن را